خب به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان همراه. ایمان فلاح هستم، دبیر باشگاه فرهنگ و هنر ایوان. بسیار بسیار خوشحالم که امشب در خدمت جناب احمد اکبرپور عزیز هستیم، نویسنده توانا و برجسته کشور. جناب اکبرپور عزیز در گذشته در واقع در کار شعر و شاعری هم بودن، در به اصطلاح مکتب جناب قیصر امینپور به اصطلاح تلمس کردن به اصطلاح، و بعد در بحث نویسندگی خدمت جناب گلشیری و جناب براهنی بودن. آثار بسیار بسیار ارزشمندی رو کار کردن در طول بیش از 25 سال 30 سال، و جوایز بسیار گسترده ای هم در واقع برای ایشون دنبال داشته. کتاب سال ایران، شورای کتاب کودک، و به هر حال آثار ایشون در کشورهای مختلف به زبان چینی، به زبان کره‌ای، ترکی، انگلیسی به هر حال ترجمه شده. در جایزه یونیسف رو در واقع ایشون بردن، جایزه سال 2015 بولونیا رو بردن، در که به اصطلاح دیپلم بولونیا رو بردن، و بر ترتیب کارهای بسیار بسیار ارزشمندی رو انجام دادن برای عمدتا هم در حوزه ادبیات کودک و نوجوان. امشب در خدمتشون هستیم در بررسی طنز در ادبیات کودک و نوجوان. جناب اکبرپور بسیار بسیار خوش آمدید. من به اصطلاح خوشحال میشم اگر که سلام و احوال پرسی هست بفرمایید تا در خدمت شما جلسه رو شروع بکنیم. من دعوت میکنم دوستان که در بخش شنوندگان هم هستن، هر زمان مایل بودین میتونید دست بلند بکنید و تشریف بیارین روی استیج و در گفتگو شرکت بفرمایید. خیلی خوش آمدید جناب اکبرپور عزیز. درود و سلام ایمان عزیز، بر شما، بر همه دوستانی که حضور دارن. من اولین باری هست که سیستم کلاب هاوس یعنی از استفاده میکنم و به خاطر ایمان عزیزه که دو سه ماه پیش گفتن که یه سری برنامه ها داریم، ولی من اصلا تکنولوژی معمولا زمانی که تقریبا دموده بشه تازه من وارد میشم که چیکار بکنم، و اینه که به هر حال ولی توی این به هر حال من الان مثلا من دوستان عزیزان رو کسی اصلا نمیبینم، یا کسی که نمیدونم احیانا عضوان، پس اسم مریم و خاقانی عزیز رو آوردی که منم سلام میکنم همه دوستانی که هستن، نمیدونم کیا و کیا نیستند، و ابتدا اگه کسانی هستن میخوان معرفی گپی ببینیم که چیزی هم من خوشحال میشم تا حالا بحث رو بعد شروع بکنیم. من در خدمتم ایمان جان. عرض شود که خب من اجازه بفرمایید جناب اکبرپور عزیز، ما معمولا جلسه رو به صورت پرسش و پاسخ در واقع دنبال میکنیم. در بخش اول معمولا سوال اصلیمون در حقیقت در مورد شخص خود شما هست، و اینکه سوال ما این هست که جناب احمد اکبرپور پاسخ به چه پرسشی است به طور کلی، با توجه به این تجربه زیسته‌ای که به هر حال وجود داشته در عرصه‌های مختلف، چه در عرصه شعر، چه در عرصه ادبیات، و به صورت کلی این رو اگر پاسخ بفرمایید ما این میتونه فتح باب جلسه باشه. در خدمت شما هستیم جناب اکبر. سوال جالب و عجیب و غریبیه که من خودم سوالم یه جورایی ایمام که هیچ وقت فکر نمی‌کردم من یه پاسخ باشم. حالا این به خاطر چند تا دلیل، میتونه عدم اعتماد به نفس باشه، میتونه چیزای دیگه باشه و واقعا این پاسخ بودن خیلی سخته و خیلی جالبه. تو ایران خیلی جاها میگن مثلا جلسه پرسش و پاسخ. یه بار اتفاقا در جلسات اسم زنده یاد گلشیری آوردی، در گلشیری و زنده یاد براهنی جفتشون زنده یاد شدن دیگه، حیف.
و یه زمانی تو کلاسای دکتر براهنی هر هفته دعوت میکرد از مثلا چهرهایی مثل بیضایی، چهرهایی مثل غزالی علیزاده، منوچهر بدیعی، خیلی. و یه جلسه هم زنده یاد، باز وای چی شده که همه میگیم زنده یاد محمد مختاری رو دعوت کرد. و یادمه که یکی از دوستان، فکر میکنم هوشیار انصاری بود، هوشیار چیز بود، قلن مجری بود، بعد گفتش که حالا مثلا جلسه پرسش و پاسخ رو با جناب مثلا محمد مختاری شاعر پژوهشگر شروع میکنی. مختاری اومد و رو صندلی نشست، حرف جالبی زد. گفت این پرسش و پاسخ میتونه که خیلی حالت، میدونی که اون مقالاتش اینا همش رو ارباب رعیتی و این چیزا بود. گفت این خیلی میتونه که همون حس ارباب رعیتی رو ادامه بده، حس دیکتاتوری انگار توشه، انگار جوابا همه پیش یکیه و سوالا پیش یکی. بعد خیلی جالب بود. من از کل گفتگوهاش باور کن خیلی چیزی یادم نمیاد، حرف نزدیک 25 6 سال پیشه، ولی جا بیشتر آره. ولی یه چیزی که گفت جالب بود کاملا، یعنی مثل امروز الان تو ذهنمه. گفت کاش میگفتیم گپ و گفت و شنود. و اینه که آره نمیدونم، پاسخ به چیزی نه به خاطر تواضع، نمیدونم، ولی همون گفت و شنود و بیشتر دوست دارم. و یه آدمی هم کلا اگه پاسخ که نه، ولی عشق گفت و شنودی هم خیلی کیف میکنم که همینجوری گپ بزنیم، شب نشینی، روز نشینی، همه اینام خوشم میاد، عشق میکنم. آره ایمان دیگه چی با بگم. خب در حقیقت به نوعی همه ما هم پرسش هستیم هم پاسخ به نوعی. یعنی اصلا روند خردورزی به همین صورت، اندیشه بشری در حقیقت به نوعی ما هم پاسخ رو پیدا میکنیم، هم در درون اون پاسخ پرسش های عمیق‌تری رو در واقع به دست میاریم که به نوعی اون پاسخی که مطرح میکنیم پرسش بعدی است، که در حقیقت همین زنجیره خرد به همین کیفیت در واقع حرکت میکنه. و میگن بعضن که انسانها رو از پاسخهاشون نمیشه شناخت، از پرسشهاشون میشه شناخت. روی این حساب هست اصلا بحث نیست که کسی صاحب پاسخ هست یا صاحب پرسشه. بر ترتیب این زنجیره است که حرکت انسان رو به نوعی در حوزه خرد استمرار بخشیده دیگه. روی این حساب وقتی که به قول فرمایش شما گپ و گفتم انجام میشه، در حقیقت به نوعی پاسخهایی مطرح میشه به پرسشهایی، و دوباره پرسش‌هایی مطرح میشه برای در واقع وضعیتی که وجود داره. و اتفاقا حوزه عمل شما که در حوزه ادبیات، حالا میرسیم به بحث در واقع موضوع حل مسئله، دقیقا همینجا در واقع کارکرد پیدا میکنه که خب وقتی شما برای کودک در حقیقت روش‌هایی رو پیشنهاد میکنید برای حل مسئله، این روشتون به چه شکل هست؟ و بعد میرسیم به حالا بحث مربوط به طنز و بحث کارکرد طنز در ادبیات. ولی مسئله که هست این است که من حقیقتش بیشتر دوست داشتم رویکرد شما رو به مسئله پرسشگری روی کرده، حالا به نوعی تفکر انتقادی بدونم. چرا یک انسان باید پرسشگر باشه؟ و خب پاسخهایی رو که پیدا میکنه چطوری در واقع بهش میپردازه، چطوری اونها رو راستی آزمایی میکنه. این به هر حال دلیل اصلی این پرسش من هست. حالا روی این موضوع هم اگر صحبت بکنیم بعد میتونیم وارد بحث ادبیات کودک و نوجوان بشیم و ادامه بدیم. درود، آره ممنون. آره ارزم بزرگ. خب دیگه شاید هنوز یه جوامعی که مثلا از دنیای آموزش، از دنیای علم آموزش
دور هستن هنوز به این شکل هستن که دیگه اون مثلا جواب محور و حافظه محوره. قاعدتا اصلا دیگه یک متوسط ترین جوامع هم دیگه جوامع سوال محوره، یعنی دیگه خب اون دیگه خیلی خیلی قدیمی شده واقعا. ببینید شما دیگه الان تو خیلی از مدارس، تو خیلی از کشورها در قبال اینکه شما چقدر سوال طرح میکنید در واقع باید امتیاز بگیرید و به شما چیز بدن تا اینکه چقدر جواب. خیلی جالب، من خیلی سالها پیش روانشناسی خوندم در دانشگاه شهید بهشتی، خیلی وقته، ولی هیچ وقت یادم نمیره یکی از اساتید همیشه تاکید میکرد که رشد حفظیات میتونه رشد منطقیات رو باعث کاهش اصلا رشد منطق بشه. من مثلا واقعا دوستانی که بچه های 7 سالشون میارن و مثلا میگن که حافظه کل مثلا چه فردوسیه، کل قرآن، کل حافظه، کل همه یک چیزایی، یعنی نه که واقعا نگاه ارزشی ندارم چون کتاب خاص، ولی واقعا نگرانشون میشم چون فکر میکنم که خب برای چی؟ خب ببینید مثلا خیلی برام عذر میخوام که وسط چیز شد باید کتابو پیدا. ببین اصلا برای چی هست این قضیه که خب این چی یه حفظ کردن؟ ببینید یه حفظ کردن چه ارزشی داره؟ یه حفظ کردن چیه هست؟ ببین شما یه زمانی مثلا میگم شما تو دربار چه میدونم سلطان حسین برو ورتر، خب هنوز نسخه ای نبود، چیزی نبود، اهمیت داشت که مثلا اگه یه حافظه مثلا فردوسی کلو بلد بود خیلی اهمیت داشت، اینو بخونه اونو بخونه. خب الان مثلا چه میدونم گنجور چیه یه تو شعر مولانا بزن کلش میاره، نمیدونم فلان بیار کلش میاره. یعنی منظورم که حتی اون فلسفه کارش هم دیگه اینه که مثلا الان اون آدم واقعا 400 500 سال پیش اهمیت داشت که یه چیزی بتونه حفظ کنه، چون اینقدر نسخه نبود، اینقدر نسخه خطی در دسترس همه نبود و اگه این حفظیات مهم بود. الان مثلا اینی که میگم ایمان اصلا ذاتاً یه سری چیزا خود به خود رفته زیر سوال و قاعدتا این پرسشگری. ببین هدف ما تو ادبیات کودک و فلان اینا، ما معلم نیستیم، این یادمون باشه، نویسنده معلم نیست، ما کار معلمامون قرار نیست انجام بدیم. معلم رو سر من جا داره، خیلی قابل احترامه، ولی کارش هیچ ربطی به من نداره. یه سری آموزش دادن این چیزا و فلان اونا خوشا ناخودآگاه تو کتابا باشه، ولی هدف ادبیات قاعدتا اصلا آموزش دادن نیست. در صورتی که ما تو ادبیات حتی بزرگسال هم اینجوریه، تو رمان به آدم جواب نمیده، رمان طرح سوال میکنه، رمان از ذهن یک نویسنده از هستیه یه چیزی میگه و اونایی که ارائه جواب کردن مثل رمان‌های سوسیالیستی و رمان‌های عقیدتی و ایدئولوژیک معمولا حتی عمر چندانی تو رمان نمی‌کنن و تو دنیای ادبیات. و اینه که این طرح سوال تو ذات خود ادبیات هست، ولی این که جنبه مستقیم آموزش، من فکر میکنم که کار ادبیات چه کودک چه نوجوان او آموزش به اون مفهوم مستقیم و اینا اصلا نیستش، اصلا به هیچ وجه. آره ایمان. آره خیلی بحث جالبی رو داری مطرح میکنین. حالا این بحث در حقیقت هدف اون نویسنده اساسا این که وارد مقوله حالا به نوعی هنر یا ادبیات میشه انسان، شاید یکی از راه به اصطلاح دلایلش در واقع انتقال اون پیام هست. حالا این پیام به اصطلاح میتونه در دنیای کودک، حالا من ادبیات کودک و نوجوان رو وقتی اسمش میاد موضوع این میشه که آدم تو ذهنش میاد که فقط مربوط به در واقع یک سری مطالبی است که مربوط به ادبیات، مربوط به کودک و نوجوانه، یعنی مثل درس یا که، ولی به نظر میاد که اساسا این بحث دنیای کودک و نوجوان هست. یعنی هر کسی، حالا پدر مادر هست یا جوانی هست یا هر کسی که میخواد وارد دنیای کودک و نوجوان بشه،
به نوعی خب این مطالبی که به هر حال این کتاب‌هایی که هست اون در واقع اونها بهش کمک میکنه که وارد این داستان بشه. حالا من چیزی که به اصطلاح سوالی که الان برای من پیش میاد با این صحبت‌هایی که شما فرمودین این هست که خب با این حساب اگه اون فردی که وارد حوزه ادبیات میشه به عنوان نویسنده این پیامی که در واقع حالا بعضی خب گاهی پیام صلح گاهی پیام حالا آموزشی هست، حالا در حوزه محیط زیست، در حوزه فرهنگ خانواده هست، در حالا هر حوزه ای این اون وقت به اصطلاح به چه شکل در واقع اون پیامش رو میخواد منتقل بکنه؟ حالا با توجه به اینکه شما فرمودین درس مستقیم نیست. ببین ایمان، هر وقت که میگیم پیام، خب قاعدتا چجوری میشه که برای شما برای ادبیات کودک پیام قائل میشید، برای ادبیات بزرگسال پیام قائل نمیشید؟ یک اصلا با هم اشتراک دارن که. یعنی چرا معمولا به ادبیات، در مورد ادبیات بزرگسال شما تا حالا بوده از یه نویسنده بزرگسال بپرسید چه پیام میخواستی ارائه بدی؟ ولی جالبه نویسنده کودک همیشه در معرض اینجور سوالاتی هست. یعنی در موقع همه خودشون رو صاحب این میدونن که از نویسنده کودک بازجویی کنن، بازخواست کنن و در مورد اینکه چه پیامی بود. جالبه چرا از نویسنده بزرگسال اینو کسی نمیخواد؟ چرا او هر کسی اصلا نمیخوادش؟ از اون قاعدتا باید اینجوری باشه. حالا اما با این حال من این توضیح رو بدم. ببینید من میخوام بگم مثلا دیگه دایره پیام ها وسیع تره. یعنی که ببینید شما یه موقع میگید که نویسنده، ببین شما یک کتاب ممکن تو کودک، نوجوان، بزرگسال حتی اصلا باعث هر و کرکر خنده یکی از بچه‌ها بشه. اصلا از یه سری جملات بی معنی تو مایه اتل متل تو طول گاوه اصلا چه جوری، ولی باعث خنده بشه. خب این پیامش مثلا، خب از نوع ذهنیت سنتی میگفتن خب این پیامش کو؟ فقط هر و کرکر خنده است. تو دنیای جدید، تو طنز جدید، اگر پیام هم هست، خود شادی پیامه. خود شادی پیام بزرگیه. و اینه که حوزه پیام وسیع‌تر شده. حوزه پیام وسیع‌تر شده. اینه که هر چیزی اینجوری نیست که الزاما یک پیامی پیش تو باشه، تو چون از زاویه بزرگتر و از زاویه چیز نگاه میکنی. اینه که گفتم معلم نیست. ببین معلم به هر حال از زاویه خودش میخواد یه چیزی آموزش بده، الفبا آموزش بده، چیز دیگه آموزش بده. قاعدتا یک چیزی بلد هست که میخواد به بچه ها آموزش بده یا یادشون بده. در صورتی که نمیدونم مثلا توی ادبیات چیز خاصی من نمیدونم چی میخوام ما یاد بدیم، به جز اینه که داره تخیل شکوفا میشه، داره یک تجارب بازیگونه ای نمیدونم با هم داره در اشتراک میذاری انگار. آخه چیز خاصی ما بلد نیستیم. نمیدونم من یکی بلدم چی بلدم که مثلا فکر کنم که آقا معلم حداقل ما میفهمیم الفبا بلده، آخه یادش بده. به قرآن من نمیفهمم من چی بلدم که یاد بچه بدم. اینه که اونجا ادبیات میتونه هزاران پیام از دل کتابای ما در بیاد، ولی این که واقعا یک چیز آگاهانه بهش فکر کرده باشی، حداقل در مورد من که اصلا صادق نیست. و بعدش دیدم که او گفته این پیام داره، این پیام داره، این پیام داره، ولی به هیچ وجه که خیلی از قبل و اینجوری نه اصلا خیلی من که حداقل شاملش نمیشم. امیدوارم در مورد بقیه نویسنده ها یادم باشه صحبت نکنم، چون واقعا هم نمیدونم. ولی بعض موقع میگم من، پس از همین حالا بگیم که یعنی من، ما یعنی من منظورم خودمه و جای هیچ کس صحبت نمیکنه. جانم. زنده باشین. عرض شود که خانم خاقانی من هنوز منتظرم که شما میکروفونتون رو باز بفرمایید و صحبت بفرمایید بر ترتیب. خب ببینید احمد آقا درسته کاملا این بحث این که در به اصطلاح بهترین کیفیت در در به نوعی تعالی اون متن ادبی، حالا در حوزه ادبیات کودک و نوجوان اون تجربه به اشتراک گذاشته میشه، خودش به نوعی اون پیام منتقل میشه خواه نخواه. یعنی همین که مثلا فرض بفرمایید من برای فرزند مثلا 3 سالم 4 سالم
مثلا یک تصویری یا یک متنی رو در یک کتابی میذارم و اون شروع میکنه ورق زدن. خب به هر حال من میبینم که مثلا به چه کیفیتی این علاقه نشون میده به تصاویر، به نوشته ها، و براش اون حس کنجکاوی پدید میاد و براش دنبال این هست که صفحه بعدی چیه، و بعد هر سری مثلا داستانی اگر باید تعریف کرد، حالا فقط در حوزه این سن به اصطلاح دارم صحبت میکنم به صورت حالا بحث نوپا. ولی خب همینطور که جلو میریم میبینیم که مثلا حالا وقتی بحث ادبیات مطرح میشه، حالا به اشکال مختلف، اون وضعیتی که اون به اصطلاح کودک یا نوجوان باهاش در واقع دست و پنجه نرم میکنه، اون وضعیته هم خودش یک نوعی از پیام هست. یعنی در نهایت ما از این پیامه نمیتونیم به قول معروف فرار بکنیم، خواه ناخواه این پیامه به مخاطب منتقل میشه و این بخشی از این پیام پاسخه به یک کنجکاوی، به یک سری حالا نادانسته ها یا تجربه ناکرده هایی که اون کسی که در این کتاب رو ورق میزنه بهش میخواد دست پیدا بکنه. بنابراین این مسئولیت انتقال پیام به هر حال بر روی دوش اون نویسنده یا اون تصویرگر به اصطلاح وجود داره. حالا این چیزی که به هر حال بود و اینکه به هر حال اون اگر فرض بفرمایید ما در حوزه صلح فرض بفرمایید یا بحث دوستی ما میخوایم مطالبی رو برای اون حالا کودک منتقل بکنیم، خب اون هم روش های مختلفی داره که من تصور میکنم شما حالا نه که فقط بخشی از آثار شما به بحث طنز پرداخته. حالا بحث کتاب واژه‌های نفهم، من نوکر بابا نیستم، من مترسکم ولی میترسم الی آخر. حالا این موارد رو اگر که بهش بشه به اصطلاح بپردازیم، خب اینها مطالبی است که میشه به اصطلاح فضای اون طنز رو هم باز کرد و اون کارکرد ادبیات رو هم در حقیقت باز کرد. صحبتی که بود این بود که خب توی به اصطلاح شما از روش حالا به نوعی از مدیوم طنز استفاده کردیم برای به نوعی حالا ارتباط برقرار کردن با مخاطب و حالا اگر بگم انتقال پیام یا اون بحث اشتراک گذاشتن تجربه. این رو هم خب همین که چرا این روش رو، این موضوع رو انتخاب کردین، حالا تو اون بخشی از اون آثاری که به هر حال بیشتر تو حوزه طنز بوده، کتابایی مثل واژه های نفهم یا من نوکر بابا نیستم، خب این و اینکه چه روش هایی به کار برده شده، چه حالا طنز گفتاری هست، اغراق و الی آخر مسائلی که هست. این رو اگر ممکن هست حالا یک مختصر مقدمه و بعدش هم حالا توضیحات بیشتر رو هم مطرح بفرمایید ممنون میشه. خب ببینید، من اینو گفتم که خب این پیام از دید من نویسنده کودک شامل نویسنده بزرگسال هم میشه. ایمان، تو از نویسنده بزرگسالش توقعی نداری؟ اینو به من جواب بده بعد برم تو بحث. فقط از نویسنده کودکی توقع رو داری یا بیشتر داری؟ چیه قضیه؟ نه، من مسلما از نویسنده بزرگسال به نوع دیگری حالا من توقع دارم. دلیلش این هست که جایگاه اون انسان حالا بزرگسال، که منظور انسان نیست که به لحاظ سطح آگاهی به اون بلوغ فکری دست پیدا کرده و کسی هست که به دنبال در واقع یک گفتمان، یک مجموعه گفتمان است و یه تجربه زیسته ای رو به هر حال برای خودش همراه داره. جوان، نوجوان، حالا به کودک، نوپا، افرادی هستند که باز هم به یک حداقل درک هایی در واقع دست پیدا کردن، ولی نیاز دارن برای اینکه بتونن جنبه های مختلف به اصطلاح
زندگی رو، حالا به قول اینا میگن اسپکت های مختلف زندگی رو بشناسن تازه. و اون نویسنده یا اون در واقع کسی که هنرمند هست این جنبه ها رو میخواد معرفی کنه تازه. ولی بزرگسال، اون نویسنده بزرگسال در واقع داره به اشتراک میذاره، فقط اون یعنی میگن مثل درخت هایی هستن که هر کسی تجربه خودشو داره و نهایتا همفکری و گفتگو بیشتر هست تا چیز. ولی در مثلا نویسنده برای کودک و نوجوان، میگم رابطه برتری جویانه ای نیست به عنوان نویسنده و خواننده در ادبیات کودک. حوزه در واقع عمل متفاوت میشه. ولی خب به قول فرمایش شما توی هر اثر هنری خواهناخواه یک پیامی نهفته است، چه برای بزرگسال چه برای نوجوان و کودک. این به این صورت. ممنون. خب ببینید، آره، اینه که حالا ما گفتیم که هرچه فکر میکنم ادبیات کودک نوجوان رو به جلوتر میاد، میخواد از زیر بار این پیام اتفاقا خارج بشه، از زیر بار این پیام میخواد خارج بشه. و به خاطر اینه که همینطوری که ما یعنی یک بچه بعد از اینکه دیگه سالها حاصل کشف فرویده، بعد از اینکه میگه بچه مینیاتور بزرگسال نیست، ما اعتقاد داریم که اون به شعور و شناخت و عالی خودش داره، با کیفیت کودکانه، با کیفیت نوجوان، نه اینکه مقایسه بشه با بزرگسال، اونو داره. پس حالا اون چیزا همون میگم که من از دیده من که هم اینه. اما حالا بریم تو طنز. حالا اون دیگه چون بحثیه که فکر میکنم 4-5 ساعت هم ما توش بمونیم خواهیم ماند. اما بریم توی سمت این که اتفاقا طنز در همین راستا هست که آموزش مستقیم رو خیلی خیلی راحتتر و سریعتر از مثلا ادبیات غیر طنز انجام میده. ببین توی گفتم که ما وظیفه نویسنده معلمی نیست. معلم بسیار شغلش جداست، اصلا دو تا چیزه، معلم این نویسنده است. اگه این دوتا بود که میگفتن یکیه دیگه، معلم ها همون نویسندگیشون هم بکنن، یا برخلاف نویسنده دو تا ژانر جداست و واقعا شرح وظایف جدایی هم دارن، کاملا شرح وظایف جدایی دارن این دوتا. خب حالا طنز چی کار میکنه؟ طنز تمام، یعنی حتی یک معلم ابتدایی راهنمایی هرچی معلمشه، اگه یه شوخی با شاگردا بتونه مثلا شوخ‌تر باشه، شوخی با شاگردا بکنه، با مزه است. این شوخی یعنی اینی که همسطحن، یعنی روال چیزو میشکنه، روال بالا و پایینی رو میشکنه، یعنی در واقع مؤلف و مخاطب رو هم لول میکنه، لول ها میشه یکی. چون شوخی آدم ها، اگر یه خانواده تو شوخی باشه، پدر با فرزند، فرزند با مادر، مادر با مادر، چی میدونم، بچه با مادر بزرگ، بچه با پدر بزرگ، زمانی که شوخی هست شما این فاصله سن و سالی نه خود به خود از بین میره. در صورتی که اگر اون طنز وجود نداشته باشه، شما باید 4 زانو در مقابل چه میدونم 4 سال بزرگتر از خودت هم بشینی. شما باید نگاه سنتیش چشم و گوش بسته هر حرف پرت و پلایی هم بزرگتر زد و غیر منطقی هم بود بپذیری. ببین شما در سیستم های مثلا دیکتاتوری مثلا همیشه مثلا حالا همه دور و بر خودمون همش دیکتاتوری ماشاءالله خاورمیانه پره، ولی حالا اصلا اینو ولش کنیم، بریم کره شمالی که دیگه احسنت قضیه است. تو اگه یک بار دیدی تو یک مأموریتی، تو یک بازدیدی، یک نفر لبخند بزنه، یک نفر، محال کسی لبخند بزنه. اصلا نمیدونم چرا در حضور دیکتاتورها لبخند اصلا معنی نداره. کره شمالی گفتم تا ته هرمش، وگرنه تو تن هممون شاید یه کوچولوی کم و بیش دیکتاتوری باشه، شاید هم به منصه ظهور مثل
رهبر کره شمالی نرسیده. ولی اونه. حالا چرا اصلا لبخندی نیست؟ ببین مثلا چه میدونم رئیس جمهور کانادا میاد، رئیس جمهور نمیدونم کشورهایی که حالا از طریق دموکراتیک میرسن به یک جا، یعنی به هر حال همینقدر که اومدن بالا همینقدر احتمال داره 4 سال بعد دخلشون بیاد و برن و به هر حال عوض شن هر چیزی. رئیس جمهور کانادا چه میدونم میاد، چه میدونم جورابش اشتباهی پوشیده، کلی شوخی باش میکنن، کلی حرف میزنن فلان، ولی کدوم کجای مال کره شمالی اصلا یک شوخی، یک لبخند کسی دیده تا حالا؟ تو چه ساحتیه که لبخند شکل نمیگیره؟ حالا اینو میخوام هی رب بدم به ادبیات کودک. تو چه جوامع دیکتاتوری که مثلا نمیدونم پیش فلان علما و فلان مثلا نشستن چهار زانو چهار چنگولی یعنی خمیازم اگه بکشه انگار مثلا فوش زشت داده. چیه اینا؟ اینا میگم شاید خیلی کمکمون بکنه بیشتر از بحث‌های تئوریک به اینی که اگر یک خانواده طنز وجود داشته باشه چه پویایی چه حرکتی داره، اگر طنز توش نباشه این دیکتاتوری چیکار میکنه. دیکتاتوری میگم مثل کره شمالی، مثل یه دیکتاتوری معلم با فرزند. حالا اینقدر دیکتاتوری تو مملکت ما همیشه به حاکم و محکوم یعنی به حکومت نسبت داده شده که بسیار اون مهم به سر جای خودش، ولی جالبه که اگه طبقات پایین دیکتاتوری نباشه به نظر من هیچ وقت اصلا به بالا نمیرسه دیکتاتوری. معلم ما دیکتاتوره، پدر دیکتاتوره، مادر دیکتاتوره، خودمون دیکتاتوری، بعد میزنیم میخوایم رأس هرم. خب بریم بالا اول بزنیم. ما دیکتاتوری اول خودمون. حالا منظورم اینه که ایمان جان واقعیت هم اینه که توی ژانر طنز در ذات خودش دیکتاتور شکنه. طنز خود به خود به خاطری که تا شوخی پیش میاد فرق داره، حرف جدی تا حرف شوخی. شوخی اگر آدم هم لول نباشه نمیتونه با هم شوخی کنه. تو جرأت نمیکنی به مدیر دیکتاتور شوخی کنی، ولی اگه شوخی کردی یعنی که مدیریه که یک سطح ارتباطی با هم داری. حالا اینجا شاهکارترین چیز برای ارتباط با کودک و نوجوان طنزه. چرا؟ چون ما علاوه فیزیکی و سن و سالی من احمد اکبرپور از اون بزرگترم، من بزرگترم، پس ممکنه این ذهنیتشی باشه که ما نمیتونیم مثلا، اما زمانی که حالا شاید داستانهای دیگه باشه سختتر و کمتر، ولی به محض که طنز پیش میاد یعنی اینه که آقا طنز انگار یک قرارداد نانوشته ای هست که من و تو برابریم. فقط تو طنزی اتفاق میفته، قرارداد نانوشته است. اینه که اگر تو تونستی با یک شوخی کردی مثلا با مدیرت، یعنی اینه که مدیر محترم تو داری درست جایگاهت اینجا هست، ولی تو نانوشتهش اینه که ما با هم برابریم. حالا تو یه موقعیتی هستی ممکنه یه ذره حقوقت هم بالاتر باشه فلانش هم بالا شه، ولی ما با هم برابریم. و این قرارداد نانوشته با کودک و نوجوان شاهکار از این بابت که چون دیگه کودک حس نکنه که آره این سن و سالش بالاتره با اون آموزه های عجیب و غریب که حالا هر کس پیر خرده، که من همیشه میگم که این پیر خرد گاهگداری پیر خرفت هم داریم، همینقدر که پیر خرد داریم پیر خرفت هم داریم و این که یه چیز برابریه. و نمیدونم طنز معجزه میکنه از این بابت که به کودک و نوجوان میگه که هیچ فاصله الان با نویسنده واژه‌های نفهم یا من نوکر بابا نیستم با تو وجود نداره، هیچ امتیازی نداره. امتیازم میگم امتیازم که تازه اگر سن و سال رو امتیاز علاوه سنتی نگاش کنی، پیری و فلان، اگر لحاظ فیزیکی بزرگتر بودم، وگرنه اینه که همونش هم از دید من خب چرت و پرت. جانم ایمان من در خدمتم. باز زنده باشین. خیلی خیلی بحث جالبی مطرح کردین. حالا شاید خب ما این بحث حتما شما میدونید ما یک در واقع بحث گفتمانی رو هم داریم یا دیسکورسیو هم داریم در بحث تو حوزه های مختلف، مخصوصا در حوزه دوستی که موضوع روابط هست.
دقیقا بحث گفتمان حقوندی این هست که اصلا فرق نمیکنه که طرف، دو نفر دو طرف این رابطه تو چه سن و سالی باشن، تو چه جنسیتی باشن و الی آخر، هیچ برتری نبایستی وجود داشته باشه. دو نفر دو حق هستن، شامل یک سری حقوق هستن، حالا میخواد کودک باشه، بزرگسال باشه، پدر باشه، مادر باشه با بچه، یا دو نفر بزرگسال باشن، هرچی. و این هیچ برتری نسبت به هم ندارن الا اینکه با همدیگه در حقوق و حقوندی زندگی میکنن. و دقیقا حالا این چیزی که شما به نوعی اشاره کردید که اساساً کار طنز و اثر طنز تسهیل میکنه حقوند زندگی کردن انسان رو در روابط خودش. و این خیلی خیلی مسئله جالب و با ارزشه. و حالا الان که مثلا آدم نگاه میکنه میبینه که مثلا وقتی بحث فرض بفرمایید گروه های سیاسی میاد وسط، ببینیم که خیلی کم حالا یا تحت عنوان پرنسیپ در واقع یک فعال سیاسی یا آداب سیاسی هست که ولی همطور که حالا شما فرمودین توی مثلا کشورهایی که حالا خب خیلی در واقع مردمش با سیاستمداراش نزدیکتر هستن، فضای طنز خیلی جریان داره و خیلی راحتن با همدیگه شوخی میکنن. و تو مثلا این کلیپ ها میاد که مثلا نماینده مجلس تو جلسه ممکنه مثلا با هم شوخی هم بکنن و به قول معروف همدیگر هم حالا به نوعی سر به سر همدیگه بزنن. این خیلی برای من جالبه. ولی تو مثلا جلسات سیاسی یا مثلا جلسات چی، همه فضا جدی، فضای اون حالت طنز و شوخی و اینها خیلی کمتر دیده میشه. این خیلی برام جالبه این نکته که شما اشاره کردین. و این که کسی بتونه خودش رو توی این توانایی طنز پردازی قرار بده، هم خودش خیلی به هر حال یک توانایی میخواد یا یک مهارتی نیاز داره. حالا توانایی که عرض کردم به عنوان اون عزت نفس و کرامت نفس و اینها منظورم بود. و اون توان مهارت به هر حال اینکه آدم همینجوری که نمیتونه طنز پردازی بکنه، به هر حال روش داره، مهارت نیاز داره، باید آموزش ببینه، یا حداقلش اینه که تو این فضا حداقل تجربه کرده باشه. حالا این رو هم اگر که راجبش صحبت بکنه خیلی برای من جالبه که بدونم مثلا یه نفر حالا میخواد فرض بفرمایید نه که طناز باشه، به عنوان یک فردی که میخواد یک فضاهایی رو بشکنه. مثلا اگر یه جایی میبینه که مثلا خیلی فضا سنگینه، حالا تو جلساتی هست، این فضا رو بشکنه. حالا بعد وارد بحث ادبیات کودک و نوجوان هم میشیم و اینکه به چه شکل میشه و تو چه حوزه هایی میشه در واقع این طنز رو برقرار کرد. این رو هم اگر توضیح بدین خیلی خیلی باید جالب باشه. الان بازش کرد. ببین من اینو میگم که ببین مثلا ما تو طنز حالا نویسی، مخصوصا طنز نویسی، واقعا اعتقاد دارم به اینه که خب بارها جلساتی گذاشتم که کلا طنز نویسی بوده، بارها جلسات این داشتیم. من اعتقاد دارم که الزاما برای طنز نویسی لازم نیست حتما شوخ طبع باشه یکی، یعنی مثل خیلی چیزهای دیگه به هر حال داشتیم در دنیا نویسنده‌های خوب طنزی که الزاما شوخ طبع نبودن. و اما برای نوشتن چون چیز داره، قواعد داره. ببین مثلا ما شما بگیم که مثلا شاید تو چندین جلسه، 10 جلسه، هر جلسه مثلا یک تکنیک های طنز چیه. ببین مثلا شما زمانی که یک نفر حالا تو عالم نوشتن به هر حال شاید تاثیر بذاره در عالم شفاهیش هم، بدونه که آقا تکنیک جابجایی چیکار میکنه تو طنز. مثلا تکنیک جابجایی همون از سیستم ما، مثلا چه میدونم سلطان و شبان ازش ساخته میشه. همین که سلطان و شبانی جاشون عوض میشه باعث چه طنزایی میشه، چه فضاهای طنز آمیزی ایجاد میشه. حالا این جابجایی اینقدر وسیعه، جابجایی گاهی شخصه، گاهی جابجایی یک نوع دیالوگه.
شما در نظر بگیرید مثلا جناب کزازی عزیز ما استاد ادبیات یک سیستم خاصی صحبت میکنه، یک سره فارسی خاص و این شکلی صحبت میکنه، ولی مثلا شما همین رو در نظر بگیری بذاری توی زبان مثلا یه پاکبانی که میاد میگه که مثلا ظرفاتون و فلان تو آشغالاتون ها به پایین بگذارید فلان، مثلا شکل این بگه، همین هم جابجاییه، وایسا مثلا خنده میشه. و یا ای که چه میدونم شما یه وزیری وکیلی بخواد سخنرانی کنه، اینو بذارید مثلا تو پارکی باشه، صندلیش رو نمیدونم میزش رو دم دستشویی عمومی بذارید و داره سخنرانی میکنه، اینا برن دستشویی برن بیا. منظورم این جابجایی هر کدومش خب باعث طنز میشه. چه میدونم تکنیک پارودیه دیگه، تکنیک نقیضه هست باعث ایجاد طنز میشه، تکنیک کنایه هست، نمیدونم اقراقه، دست کمگیریه، منظورم میشه هر کدومشون. ولی اینی که چجوری میشه واقعا اون فضا رو بشکنی، شاید سوال جالبیه. چجوری میشه این فضا رو بشکنی؟ یکیش اینه که شما از درون این تغییر رو کرده باشید که نمیخوای ارباب و رعیتی زندگی کنی. یکیه. اگر کسی هم میخواد ارباب بازی در بیاره، خودت 4 تا طنز میتونه اصلا اون سیستم ارباب رعیتی رو خراب کنه، چون اون نمیخواد ارباب طنز نباید در حضورش گفته بشه. ببینید من اصلا این شکل دقیق ترش رو بذار باز کنم. تو طول تاریخ ما دلقک داریم، دلقک ناصرالدین شاه داریم، دلقک که مثلا کریم شیره یه فلان، چه میدونم دلقک کریم خان زند رو داریم، لوتی صالح که دیگه حالا بعدها معروفه دیگه، گذر لوتی صالح تو تهرون الان داریم. لوتی صالح دلقک کریم خان زنده. خب بعضی موقع بچه ها که من این صحبت ها رو میکنم میگم خب پادشاه ها که همش دلقک داشتن فلان داشتن، پس طنز کارش تقویت دیکتاتوریه، نه مثلا داغون کردن دیکتاتوری، نه از بین بردن دیکتاتوری. من میگم اتفاقا اونا طنز حساب نمیشود دوستان. طنز یکی از ویژگی‌هاش غیر قابل پیش بینی بودن است. طنز قابل پیش بینی مال دلقک ناصرالدین شاه، مال کریم شیره‌ای. لوتی صالح برای کریم خان تلخ طنز از قبل ما میفهمیم در ساحت ای سلطان چیزی بگوید که سلطان را خوش آید، در صورت که طنز ذاتش غیر مترقبه ترین اتفاق هاست، نه اتفاق قابل پیش بینی. اونجا یا بالا یه لودگی بکن، یه فلان بکن که سلطان خوشش بیاد، ولی ما در حالت عادی میگیم که طنز بین معلم شاگرد، طنز بین پدر مادر، طنز یک چیز بی‌نهایت، نه اینه که الزاما از این طنز یه موقع بابا خوشش نیاد، یه موقع مادر خوشش نیاد، یه موقع. اما طنزهای دلقک‌های تو طول تاریخ از قبل مثل همین اشعاری است که الان در مقابل دیکتاتورها میخونن، متنایی که در مقابل دیکتاتورها میخونن، سخنرانیایی که در مقابل دیکتاتورها میکنن، 400 بار اینا چه میدونم معاوناشون، ناظراشون، حراستشون، فلانشون، اینا چک شده هست. طنز اونها از قبل معلوم شده هست، 40 بار تمرین کردن که تازه سلطان خوشش بیاد. اینه که واقعا منظورم دوستان این نکته خیلی فنی و دقیق رو بدونن که اونا دلقک هایی هستند که فقط و فقط یک خوشمزگی هایی در اینکه سلطان را چه خوش آید، و نه اینه که طنز به مفهوم اینه که غیر مترقبه ترین اتفاقات رو بشه باش طنز کرد، وگرنه اینه که از پیش تعیین شده که طنز محسوب نمیشه. از پیش تعیین شده میگم فقط در یک حوزه های خاصیه. بسیار اینا قاعدتا آدمای با استعداد، شوخ طبع، خلاقی بوده، هم لوتی صالح، هم مثلا کریم شیره‌ای و هم دلقک های بزرگ تاریخ، ولی اسمشون روشونه. دلقک سناریوش مشخصه و اینه که اما در ذات طنز هیچ سناریویی از پیش مشخص شده ای نداره و میتونه که تو همه حریم ها باعث ارتباط بشه، باعث دیالوگ بشه، باعث شوخ طبع بشه، باعث یعنی نتیجهش اگه پیام که چیزی که اوایل دنبالش بودی بخوام اسمش بذاریم اتفاقا تعامله.
طنز دو طرفه از این تعامله. یعنی این هست که مخصوصا حالا تو حوزه کودک و نوجوان میتونه که خیلی خیلی تاثیرگذارتر، مهمتر و چیزتر باشه. اینه که حالا تو جلسات یا فلان بیسار و اینا، واقعیت هم اینه که شما مثلا جوایز مثلا اسکار رو میبینی، دور میز دور هم چیدن نشستن. خب این خودش نشون دهنده یه رشدیه که ببین دیگه او پشت سر همی و او شکل نشستن الان دیکتاتوری رو مشخص میکنه. شکل ای که یک نفری متکلم وحده باشه دیکتاتوری رو مشخص میکنه. یعنی شکل همی که خب شما مثلا همی که میز مثلا 30 نفر دور هم میز دایره‌ای چیده بشه یا اون شکلی، یعنی الان شکلام میگن. حالا نوع دیالوگ، نوع طنز، نوع فلان، اینا مشخص کنه نوع رابطه است. و فکر میکنم که اگر اون جامعه از بچگی کودکی حالا واقعا مثلا طنز خوب خونده باشه، درک کنه رابطه آدم ها و بفهمه که غیر از رایه جدی چیزای طنزی هم وجود داره، قطعا اون هزاران نفر میتونن اون کسی هم که بخواد دیکتاتور بازی در بیاره، یه فضایی رو به اون فضای خشک و جدی برسونه، فضا رو به هم بزنه، این معادله اونا رو به هم بزنه. ولی من نمیدونم واقعا، ولی دوست دارم یکی تحقیق کنه که من بعید میدونم تو کره شمالی کل مدرسه و دانشگاه ها یک متن طنز وجود داشته باشه. بعید میدونم، واقعا فکر نمی کنم هست. ببین ما تو مدارس ابتداییمون بررسی میکردیم اول تا ششم، شاید باور کنی اصلا متن طنز تقریبا حضور در کتاب درسی حضور ندارد. عجیبه. بچه که میمیره برای طنز ولی توی کتاب درسی نیست. اینقدر پیام اخلاقی هست که تهوع آوره. طنز تقریبا نیست. حالا من چون که ناچار شدم به خاطر یه چیز بررسی بکنم و فلان اینا، که حالا بعدم مصاحبه کردیم و متنش هم موجوده و 5-6 سال پیش و تازه مثلا وزارت آموزش پرورش قابل سرچه که کلی جواب داد که یعنی کمی هم بهشون برخورده بود، که من گفته بودم که بابا این طنز نیست. و یه تحقیقی هم بود که اتفاقا فکر می‌کنم مال ایران و چین و آلمان بین آموزش پرورشش، مثلا تو ایران نوشته بود فقط چیز میخوان اطاعت و تعبد و همین چیزاش دیگه مشخصه سیستمش. آلمان مثلا به هر حال مسئولیت پذیری کار فلان، چین هم که دیگه کار و تلاش و فلان. ولی مال ما دنبال اینن، نه دنبال مثلا یه چیز خلاقانه، نه چیز فردی، نه چیزی. میگم حالا ماجرا واقعا مفصله. بله ایمان، حالا نمیدونم، من دیگه گفتم خیلی متکلم وعده نشم. نه خیلی بحث جالبی رو مطرح می‌فرمایید. یعنی اساساً ساختار، حالا من نمیخواستم وارد ساختار نظام آموزشی و این به هر حال، چون وقتی که یک ساختار بر مبنای اون به قول فرمایش شما به اصطلاح تک محوری باشه، خواه ناخواه سیستم متکلم وحده هست و حالا مخصوصا وقتی که سیستم ایدئولوژیکی هم باشه، همون اطاعت و تعبد و تکلیف مداری و این مسائل در واقع به اصطلاح به جای خلاقیت و در واقع اون شکوفایی تخیل در واقع میشینه، که این در حقیقت انسان زدایی کردن از انسان هست دیگه. چون انسان اگر قوه تخیلش رو و قوه خلاقیتش رو ازش بگیری دیگه چیزی ازش باقی نمیمونه به طور کلی و نهایتا همون عوام کالانعام به سمت عوام کالانعام شدن در واقع پیش میره. و این طنز حالا شاید دقیقا یکی از به اصطلاح فضاهای بسیار جالبیه که میتونه این فضای بستر رو باز بکنه، حالا به اشکال مختلفی که حالا شما به برخی از اونها اشاره کردین. بنابراین حالا چیزی که من برداشت کردم این هست که نویسنده یا هنرمند به سمت طنز میره، طنزی که حالا کارکردش باز گشاینده هست، باز کننده اون مدار بسته هست.
حالا در رابطه ها یا در فضایی که حالا هست و حالا به اشکال مختلف و این حتی به کمک میکنه که بقیه هم مدارشون باز بشه و روابطشون رو به هر حال بتونن روابط بهتری رو ایجاد بکنن. حالا توی جمع فرض بفرمایید، حالا شما مثال کلاس رو زدین، اگر یه معلم بتونه از طنز در واقع استفاده بکنه، خب مسلما اون کسی که به عنوان دانش آموز هست یا حالا هنرجو هست، اون فضای بهتری رو میتونه ایجاد بکنه. به قول اینها یک واژه‌ای دارن رپورت، به عنوان اون حس اعتماد یا اون حس در واقع پیوند با خرد اون معلم، این بهتر ایجاد میشه. حالا این مقوله طنز، حالا یا بحث اساسا نویسندگی، من میخواستم سوال بکنم در مورد اینکه به چه شکل در واقع شما اون فضای شکوفایی تخیل رو در واقع ایجاد میکنید. یعنی این حالا اگر مهارتی هست، تکنیکی هست، این رو اگر ممکن است یه مقدار بیشتر باز بکنیم، چون به نظر میرسه که اساسا نویسنده مخصوصا در حوزه کودک و نوجوان این بخش رو خیلی خیلی لازمه بهش بپردازه. این رو اگر ممکن است بیشتر باز بفرمایید. ببینید، واقعیت امر اینه که طنز، گفتم که طنز بعضیا واقعا فکر میکنن که، حالا میگم تو حوزه شفاهی و که بعضیا شوخ طبعا فلان اینا، و شاید واقعا حالا هر جوری فکر کنیم این استعداد رو به ارث بردن، هر جوری و هستن، اما واقعا تو حوزه نوشتن یک کلاس دیگری داره. تو حوزه نوشتن میگم واقعا طنز، ببین ما یه سری تکنیک های طنز داریم. خب تکنیک ها از کجا در اومدن؟ از تو کارهای طنز. پس ممکنه یه کار طنز جدید نوشته بشه و 4 تا تکنیک جدید به ما معرفی بشه. نه اینکه اینا تکنیک ها حرف اول و آخرن، نه اینکه تکنیک ها از دل آسمان سوراخ شدن اومدن، لایه اوزون مخصوصا بعدش به سوراخ شده. نه، این از آسمون نیومدن، اینا از کارهای طنازها و طنز نویس ها در اومدن. ولی خب تا حالا دیدن این تکنیک ها وجود داره، این تکنیک ها مثلا وجود داره. ببین شما یه کسی مثل وودی آلن اگه بخوام مثال بزنم، به خاطر اینه که هنوز موجوده بینمون و امیدوارم همطور باشه و فیلم بسازه، اما من با فیلمش کار ندارم، بیشتر با فیلم بسازه، کتاب طنز بنویسه. ما به کتاب طنزش کار دارم. جالبه که اصلا وودی آلن اصلا قبل از اینکه فیلم ساز باشه، تو 20-24-5 سالگیش یکی از طنز نویسای خیلی خوب بوده. نیویورکر کاراش چاپ میکنه، کتاباش چاپ میشه. تو 31-2 سالگی واقعا فیلم طنز میسازه. اولین چیزاش، منظورم اینه که نویسندگی طنزه. و خب مثلا شما داستاناش رو که نگاه میکنید، چون میگم معاصره و دنیای معاصره و آدم جالبیه، که میبینید بله آقا این از تکنیک‌های نویسنده قبل از خودش استفاده کرده، خودش هم در این حال یه چیزایی اضافه کرده، خودش هم مثلا یه سری چیزا به دنیای نویسندگی طنز اضافه کرده. قاعدتا اگه کسی واقعا میخواد بیاد جلسات طنز، کسی میخواد طنز نویس بشه، استعداد در خودش میبینه، تقویت کردن اینی که چه از گذشتگان ما، مثلا چه میدونم، مگه میشه تو طنز بخوای کار بکنی و به حق چیز به حقی که حالا سر جای خودش برای هر چیزی واجبه، ولی منظورم عبید زاکانی بود، مگه میشه عبید زاکانی رو نخونی؟ مگه میشه عبید زاکانی رو نفهمی؟ مگه میشه اون شگردایی که تو عبید به کار برده که چقدر فوق العاده و چقدر چیز هست مثلا انجام ندی؟ اینه که مثلا چه میدونم تکنیک شگرد دست کمگیری چیه؟ خب باید بدونه دیگه. مثلا چه میدونم، حالا خود وودی آلن هر وقت، منظورم حالا چون اسمش آوردیم، میگه که تو طنزاش اینه که میگه به هر حال منو دزدیدن، آدم رباها در حضور خودم زنگ زدن به پدرم مادرم که $100,000 بدید.
چه میدونم، گفتن اگه بالای 2-3 هزار دلار هست هر بلای دلتون میخواد 2-3 هزار دلار تهش ما بتونیم بدیم، برای بچه بیشتری نمیارزه. یا اون دیگه پدرشو در بیارید هم طوری نیست. یا اینکه ها یه جای دیگه هست میگه که این آدم رو با مثلا میگن 3,000 دلار بدید، بعد پدر و مادره که با هم نشستن صحبت میکنن میگن 3,000 دلار که نداریم، این مثلا بچه ما رو هم که فعلا آدم رو ولش نمیکنن، یه اتاقی داشته حالا حداقل هفتگی اتاقش رو بدیم اجاره تا ببینیم تکلیف چی میشه. یا مثلا میگم تکنیک دست کمگیری اینه که مثلا بری 2 تا طایفه، مثلا طایفه ها که حالا بعض موقع دعوای وحشتناکی میکنن تو این دهاتا و قبیله ها و قبایل، مثلا دست کمگیری موضوع که باعث طنز میشه، یعنی اینه که مثلا دعوا کردن اینا، بعد مثلا طرف گزارش کرده بگه اتفاق خاصی خدا را شکر نیفتاد، فقط 31-2 تا مثلا فوت کردن، یه 20 تا هم دستاشون قطع شده، 10-12 تا هم پا ندارن بعد از این. ببین خودش مثلا یه تکنیکه، یعنی یادگیریش با تمرینه، با فلانه، با این چیزاست. و جالبه مثلا توی کلاس ها و فلان اینا به بچه ها میگیم که یه خورده باید کار کنی فلان اینا، جالبه 3 ماه میگن ما میتونیم کتاب چاپ کنیم، ما میتونیم از طریقش نون بخوریم، یعنی مثلا زندگی حرفه‌ای بگذرونیم. من همیشه دوست دارم چند تا دوستای تئاتر چیز دارم، یعنی موسیقی، میگم لامصب شما جالبه، شما حدود 1 سال 1 سال و نیم فقط باید طرف آرشه بکشه تا صدای ویولون رو در بیاره، 6 ماه باید باشه که کجا چجوری تو لب و لوچش بذاره. این 3 ماه طرف ما میخواد آنتوان چخوف بشه، 3 ماه میخواد مارگاریت دوراس بشه، 3 ماه میخواد فلان بشه. و حالا دیگه واقعا بحث 1000 تا هی میتلفه که چرا تو ادبیات لامصب هیچ کس محل چیز بهش نمیذاره که بابا اینجا باید سب کنی، کار کنی، آموزش ببینی. حالا ای که منظورم سوال پرسیدی، بله تکنیکای زیادی داره، مثلا به فرد عالی دست کم، مثلا پارودی. خب پارودی اصطلاح خود داخلی یا معادل یابی و معادل سازیش که کردن همون نقیضه است دیگه. خب نقیضه بیشتر تو شعر فارسی بوده، ولی خب جالبه که مثلا نقیضه اولین نفری که با شعر بزرگان و اینا شوخی میکنه یک کسیه به نام ابو اسحاق اطعمه، 50 سال بعد از حافظ. خیلی جالبه. همین الان مثلا ما بریم با یه شعر مولانا یه جا شوخی بکنیم، یا حافظ مثلا دلسوختگانی داره که با چماق میزنن تو کلت، ولی این جالبه که هیچ خیلی ها کمتر میدونن، کمتر دیده شده که چه دیوان شاهکاری حتی لحاظ شعرش به نظر من قویه، که کلا شوخی کرده با کار بزرگان. و این اتفاقا دیکتاتور شکنه. خود پارودی خودش ذاتش یعنی اینه که تو با شاهنامه هم حتی جرأت داشته باشی شوخی کنی، تمسخر فرق کنی، شوخی کنی. حالا چه میدونم، میگه که آنان که به فرد اصل شعر این، آنان که خاک را به نظر کیمیا کنند، آیا بود که گوشه چشم به ما کنند. خب یک شعر عارفانه و فلان نه، ولی میگم نه مال حالا که همه چی رو با شوخی میکنیم، ولی دقیقا اگر ابو اسحاق اطعمه رو سرچ بکنن دوستان، دیوان اطعمه رو سرچ بکنن که هست تو نمونه‌های شعریش بسیار تو اینترنت، 600 سال پیش با این شوخی کرده. کی پاپزان که سحر کله بار میکنن، کله پزا میگه، کی پاپزان که سحر کله بار میکنن، آیا بود که گوشه چشم به ما کنن. و پر از این نوع شعرها با سعدی، حافظ و با کسانی که قبل از خودش هستن، قاعدتا مولانا اینا میرسن به کسانی بعدی، ولی این با اینا کاملا شوخی شده و این اتفاقات افتاده. منظورم اینه که قاعدتا طنزنویسی از یک حالت چیز خارج میشه، از یک حالت صرفا ذوق و استعداد ذاتی که میگم ممکنه که داشته باشه، ولی واقعا با اینا تقویت نشه، چه بخواد برای بزرگسال بنویسه، چه بخواد برای کودک بنویسه، چه برای نوجوان بنویسه، خیلی دنیای جذابیه، ولی قطعا احتیاج به آموزش داره، احتیاج به این داره که میگم مثلا پارودی واقعا یکی از
شگردا و تکنیکایی هست که در ذات خودش دیکتاتور شکنه. یعنی هیچ متن بزرگی در طول تاریخ از زیر بار پارودی در نرفتن. تیغ پارودی با همه متون شوخی کرده. مخصوصا مثلا شما، میگم مثلا مثال های زیادی بزنیم، خود اصلا نوع تو یکی از این کارهای خود همین وودی آلن تو پارودی، نه تنها با مثلا با رمان های جدی بشر یه کاری دیگه کرده. مثلا یکی از رمان های خیلی مطرحه به هر حال بزرگسال جهان، جز مثلا خود تا همیشه اسمش میاد، مادام بواریه. مادام بواری زمان نوشته شده، یک داستان خیلی فوق العاده است، گوستاف فلوبر بزرگ نوشته، ولی مثلا 50 سال بعد، نمیدونم حالا سن و سالی چقدر بعدتره، که وودی آلن میاد چیکار میکنه، یه داستانی مینویسه، شخصیت اصلی یعنی اما بواری اونجا خب یه زنیه که به هر حال دنبال عشق و هوسی میره و ماجراهایی درست میکنه. اینجا یه یهودی هست که از زنش ناراضیه فلان، حالا دنیای معاصره، و یه نفر بهش میگه که بابا برو پیش جادوگر کارتو راه مینداز. میگه یعنی چی؟ جادوگر بهش میگه برو تو اون چیز، کدوم رمانو دوست داری؟ میگه خب مثلا، میگه با این رمانو من موجود دارم، آنا کارنینا هست، نمیدونم فلان هست، اینه که من شخصیت زنی توشن. بعد خب مثلا میگه مادام بواری، میکنتش توی قفسه، درشو میبنده و بعد میبینه وای مادام اما بواری اومد. اما بواری اومد و خلاص با اما بواری میرن توی دنیای واقعی و زندگی و من نمیدونم کافه و فلان اینا. خب تا وقتش تموم میشه دوباره با برمیگرده. از اون طرف تو دانشگاه ها دارن بررسی میکنن، بعد میگن که این شخصیت کچل یهودی کی اومده تو داستان مادام بواری، این چی کار میکنه، این که قبلا نبوده، این که فلان نبوده. یعنی ما هیچ متنی از شوخی و پارودی این تکنیک مثلا نقیضه و پارودی در امان نمیمونه، و این باعث میشه که نه تنها آدم های خشک و عبوس، بلکه حتی کتابی، متنی، فلانی قاعدتا باید اسباب شوخی داشته باشه. یعنی هیچ چیزی در امان نیست از زیر تیغ شوخ طبعانه، و اینه که هیچ اندیشه خشنی قاعدتا در مقابل پارودی هم تاب نمیاد. میخوام بگم نمیدونم، عجیب فکر میکنم که اینا میتونن کمک بکنن به یک جامعه که دیکتاتور کش هست. یعنی از اون که مثلا ما روایت های کلان با شوخی کنیم، یعنی همیشه روایت های کلان، روایت های جزئی رو خفه کردن، ولی اینجا هست که توی پارودی روایت های کلان هم به زانو در میان و گوش میدن و فرق میکنه. میخوام بگم که این دنیای متفاوت و جذاب و عجیبی داره طنز. ایمان؟ بله بسیار عالی. این اشاره خیلی جالبی داشتین به حالا وودی آلن یا دوستان دیگه. من یاد عزیز نسین میفتم تو مقوله طنز. البته خب ما داریم دوستان نویسنده داخل ایران، اما این داستان‌های کوتاه عزیز نسین هم خیلی بار معنایی خیلی جالبی داره. در قالب طنز مطالب خیلی جدیه، به قول معروف وارد یه ضربات جدی وارد میکنه به فرهنگ اجتماعی برای جامعه. البته خب در ترکیه این فضا رو ایجاد میکنه و اونم خیلی خیلی به نظر جالبه کارکرد طنز در این حوزه. حالا این یه اشاره‌ای داشتید به بحث این که فرض بفرمایید یه مرزی است بین بحث طنز و اون تمسخر یا حالا مسائل مربوط به اون. این رو اگر ممکن است حالا یه مقدار راجبش صحبت بکنیم، و اینکه حالا بخوام یک مقدار جزئی‌تر دقیق‌تر وارد بحث دنیای کودک بشیم. این دنیای کودک چه ویژگی هایی داره، کودک و نوجوان منظورم هست، که اون رو منحصر به فرد میکنه؟ یعنی
متفاوت میکنه، نوع نگاه کودک، فضایی که در کودک در اون به سر میبره، جهان بینی کودک به اصطلاح، این چه تفاوتایی داره که خب نویسنده وقتی میخواد راجع به این دنیای کودک حالا در حوزه‌های مختلف مطلبی بنویسه از جمله طنز، باید به اونها توجه بکنه. خب قاعدتا مثل همینجوری که شما زمان رمان غیر طنزم برای کودک می‌نویسید، نوجوان می‌نویسید، قاعدتا خب به میزان واژگانیشو دقت میکنید. به هر حال مثلا میگم کلاس اول دبستان خب دنیای واژگانی یه ذخیره واژگانی مشخص داره، تا فرقش مثلا با بچه 13 14 ساله تینیجر خب فرق داره. خب منظورم اینه که اینا طبیعیه. خب شما زمانی که با یه کودک سر و کار دارید، قاعدتا هم با همون واژگان، با همون دنیای واژگان، اون بازی های واژگانی شکل میگیره و با علاوه بر اون موضوعات و دل مشغولی هایی. مثلا ببینیم، مثلا میگم فرض بچه 10 ساله هنوز درگیر عشق، به حال به مفهوم عشق به جنس مخالف هنوز نشده واقعا، و خیلی ممکنه که اون علم مشغولش نباشه، چیزی نباشه. ولی مثلا بچه 13 14 ساله خب کلی کیف میکنه، کلی از این ماجرا عشق میکنه، کلی با شوخی های این حتی مسائل شکلی. و منظورم ما بدونیم آقا چی آقا اون بلوغی رو تجربه نکرده هنوز، خیلی اصلا چیزی رو تجربه نکرده. حالا میگم منظورم هم یک جنبه موضوعیه که زمانی که وارد چیز میشه که با کودک، هم جنبه خب دنیای واژگانیشه. از اون طرف خب مثلا میگم دیگه شاخک نویسنده کودک میفهمه که او مثلا داستانهایی که مثلا الان تو ایران ترجمه شده، داستانهای مدرسه پکونده، از بس که او مثلا مدرسه عجیب و غریب، میدونم مدرسه جادویی، مدرسه. خب قاعدتا بچه دبستانی لوکیشن ها زمانی که مدرسه هست چارچنگولی دوست داره. حالا طنزم که باشه که دیگه این مسئله باز اضافه تر میشه، باز مثلا جذاب تر میشه براش. اینه که مهم اینه که شما با دنیای کودک که سر کار داشته باشید، یه خوردم واقعا یه کوچولو، چه میدونم، به هر حال نیمچه التفاتی هم به علم روانشناسی باشه، به چیزایی که دنیاش کجاست، چه میدونم، مثلا اگه تفکر انتزاعی کجاست شکل میگیره تو بچه ها. با یه بچه 5 6 سال شما اگه تفکر انتزاعی مثلا فهم ضرب المثل نیست مال 5 ساله مثلا، اون نیست. نمیدونم اگه آب که سر بالا بره قورباغه ابو عطا میخوره. خب انتزاعیه واقعا. نمیدونم خیلی از مثلا مثل ضرب المثلای ما، مثل چیزای ما قاعدتا میگم این چیزاییه که واقعا اینا دیگه مثل رانندگی میمونه که شما اوایل هی با دنده نگاه کنی، عوض کنی، بری دو بری سه، و بعد دیگه بعد از یه مدتی انگار شما ماشین دنده اتومات خریدی دیگه، خودش کجا وایسی کجا. میگم بعضی چیزا آدم میترسه زیاد در مورد اینا صحبت کنه، چون میگم خیلی هم چیزای جنبه‌های خیلی واقعا ناخودآگاه‌تری داره، خیلی آگاهانه نیست و من بعضی موقع پشیمون میشم مثلا در موردش بخوام صحبت بکنم. ولی نمیدونم حسم و چیزای کلی و چیزیه که این شکلی چی هست چه جوری هست، میتونم اینا به ذهنم بیاد. ایمان. بسیار عالی. و بعد بحث این مرز طنز و تمسخر و حالا اون لودگی و مسائل مربوط به اون رو هم البته اشاره کردید به بحث تلخک و کارکرد تلخک برای حالا اون سلطان. ولی به طور کلی خب میبینیم در حالا جوامع مختلف، حالا حتی در غرب هم که مقوله طنز خب گسترش پیدا کرده. خب فرض بفرمایید مسائل مربوط به سکس یا مسائل اینچنینی، یعنی ریسیزم به اصطلاح، اینها تبعیض و اینها بسیار در واقع در طنز گسترش پیدا کرده به نوعی که اساساً حتما بایستی به این مسائل پرداخته بشه و الا اصلا چیز خنده‌داری به وجود نمیاد. این رو هم حالا اگر که ممکن است یه مقدار راجبش صحبت بفرمایید که ببینیم نهایتا بتونیم یک جمع‌بندی رو داشته باشیم از صحبت‌هایی که مطرح شد. آره ببین، هر وقت میگم طنز و تمسخر، ببین تمسخر یه موقع است که تو ادبیات فارسی به هر حال حتی
قدیم، حالا دیگه طبقه بندی ها خیلی به هم خورده، هزل و هجو و فلان، اینا واقعا خیلی سنتیه، خیلی قدیمیه. ولی به هر حال مثلا شما هجو واقعا تمسخره دیگه، تعارف نداره که، حتی فحش زشته، رکیکه، حتی دایره طنزش مثلا بسیار کمتره و میان فلانی رو حجو کرده. ببین شما از تکس و کانتکست دیگه، یعنی من یک هفتخانی طنز نوشتم، طنزه اسمی از فردوسی هم نیست، ولی به هر حال هفتخوان دیگه همیشه اسمش آدم با فردوسی چیزه. و توی هفتخوان مثلا شخصیت اول قد میترسه که تنبونش رو خیس میکنه، میشورنش رو، نمیدونم تنبونش رو میشوره، بعد تا خشک بشه فلان بشه دوباره میره تنبون، بعد دوباره تنبون بعدی گفته با خودش تنز شد، خان بعدی، خان بعدی باز مثلا چه میدونم یه خرس پرنده میاد فلان میاد باز تنبونش خیس بشه. خب از دید من هیچ وقت اینو تمسخر نمیدونم، یعنی نمیدونم این تکس مشخصه که یکی مثل من، خودم مثلا عاشق فردوسی ام ولی باش حق دارم شوخی کنم و حتی فکر میکنم که این تکس های شوخی باعث میشه که اتفاقا اگر کسی تا حالا مثلا هفت خانو نخونده باشه، مثلا فکر میکنم شاید 4 نفر علاقه مندم بشن که حتی از طنز من ولی برن اصل متن رو بخونن و ببینم مثلا چی بوده ماجرا. من فکر میکنم، یعنی منظورم که میتونه حتی این پارودی این کتاب ها یا مثلا شوخی با اینها فرق میکنه، بخاطر هم میگم تمسخری وجود نداره، شوخی با اینها. ببین مثلا شما یکی از بزرگترین نویسندگان کودک جهان دیگه خودت میشناسی، رولد داله. رولد دال کسیه که خب فیلم بی اف جی رو همین تازگی ها اسپیلبرگ از روش ساخته، یه کارخانه شکلات سازی رو فیلم ساختن 20 سال پیش، ماتیلدا فیلم سینمایی انیمیشنی فلان. از این آدمی که فکر میکنم تمام کاراش آدمای بزرگ سمتش رفتن. یک کتاب داره به نام این هم جور دیگر که نشر چشم تو ایران نشر چشم زده بود. خب این هم جور دیگر خب شاهکاره از این بابت که کل افسانه هاشونو از سپید برفی بگیر تا اون سیندرلا بگیر، نمیدونم هفت کوتوله بگیر و جک و لوبیای سهرامیز بگیر، اینا اومده جوری دیگه اصلا به شوخی و به طنز. اونجا مثلا سیندرلا رو چاقو کشی میکنه، خیلی آدم لاتیه نمیدونم، ولی منظورم اینه که ولی من مثلا توی تکست فکر نمی‌کنم تمسخر چیزه، یعنی مثلا تمسخر کرده، یه شوخی با مزه کرده که شاید اگه کسی اصلش نخونده باشه فردا هوس کنه که بره سمت اونم بخونه مثلا این کار رول دار. جانم من در خدمت. خواهش میکنم، ممنون. عرض شود که حالا اگر که به طور کلی بخوایم همین بحث آثاری که شما داشتین و اینها مورد توجه قرار گرفته، حالا چه اونهایی که در مقوله طنز، چه اونهایی که حالا در حقیقت به نوعی پیام هست، روش حل مسئله رو نشون میده، روش برخورد با در واقع اون از دست دادن ها رو نشون میده. حالا بحث شب بخیر فرمانده تو شجاع فرمانده قطار اون شب چه ویژگی هایی داشته در این کتاب ها که به این کیفیت مورد توجه قرار گرفته؟ اینها رو هم برام خیلی جالبه بدونم از نظر شما که حالا روش اون پیام، آن موضوع خاص یا پیام خاصه، یا روشی که به اون پرداخته شده، یا به قول حالا بخش اول صحبت ها اون کیفیت تخیلی که در واقع برای کودک یا خواننده شکوفا میکنه، یا چه کاری، چه در واقع ویژگی هایی داشتن این آثار شما، این کارهایی که انجام شده؟ والا این اوله که عنوان بحث که برای من نوشتی بررسی طنز در ادبیات کودک و نوجوان هست. نمیدونم کارهای منو فکر میکنم بهتره که کسانی دیگه بررسیش بکنن و چی بگم آخه از کار خودم، چی بگه دوغ من ترش، نمیدونم. یعنی واقعا اینه که میگم دیگه هر وقت در مورد کار خودمه که دیگه بدتر لال میشم. چی بگیم آخه، چه تکنیک استفاده کردم، چی اینو کار منتقده که در بیاره که مثلا حالا طنز کجا من چی کار کردم، من کار دیگران رو بهتری کارو میکنم. مثلا من خودم اتفاقا پایان نامه ارشد ادبیات کودک هم که همین که 2 هفته پیش دفاع کردم دیگه، بعد از
خالص هوس کرده بودم برم دانش ارشد رو بخونم و دانشگاه شیراز. اتفاقا بررسی تکنیک های طنز بین یه مجموعه ایرانی کار کردم که جزیره بی تربیت های شهرام شفیعی بود با یه مجموعه خارجی. اصلا فرقی دوتا چیه؟ مثلا با یه مجموعه فوق العاده جذابی به نام آقای گام که مترجم فوق العاده و عزیزی مثل رضی هیرمندی اینا رو ترجمه کرده و نشر چرخ و فلک هم اونا رو چاپ کرده. اتفاقا مثلا پایان نامم که اینا چه تکنیکایی کار کردن، مثلا تکنیک جابجایی تو کدوم کار بیشتره، مثلا چون هنوز خیلی وقت نیست ازش نگذشته، مثلا خیلی برام جالبه که خدای جابجایی ها مثلا تو چیز استنتون نویسنده، محشر نویسنده آقای گام، مثلا چه میدونم یه دختری به نام پیتر گفت، خب اصلا جابجایی دیگه، اصلا پیتر پسر اینجا. یا مثلا میگه عدد مورد علاقهش سبز بود و رنگ مورد علاقهش 22. جابجایی اصلا شاهکار جابجایی. مثلا اگه دوستان میگم یه زمانی مال کارهای دیگه رو بهتر میتونم، ولی در مورد کار خودم مثلا نمیدونم. واقعا اینه که چه میدونم، مثلا من توی واژه‌های نفهم یه جوری مثلا طنزای کوتاه کوتاه کشکولواره، توی بعد از اون مثلا قبل اولش کشکای خفنه که اتفاقا با همین نشر چرخ فلک چاپ کردم. بعدیش مثلا میگم همشون کوتاه و کشکولواره. واژه‌های نفهم با خب اوپا کار کردم، اما جدیدترش یه کاری هست به نام جز من به هیچ خری فکر نکن. بعد بعضی میگفتن این کتاب فروش رو میرفتن میگفتن با اسمش خیلی زایه چی کار کنیم فلان، گفتیم بذارید تو پلاستیک مشکی بدید به مخاطباتون. و همون ماجرای طنز پلاستیک مشکیه که اگه کسی بخواد بره داروخونه و مثلا چه میدونم یا یه فروشگاهی باید نوار بهداشتی بگیره، یه جوری که انگار میخوان هروئین بهش بدن میزنن تو پلاستیک مشکی و با این طنز این قطعی میشه. اینه که واقعا در مورد کار خودم اگر واقعا نمیتونم، حتی نمیتونم هم بگم، یعنی نه اینی که حالت تواضع مسخره و مزخرف که اتفاقا همیشه نشون دادن یه کبر و غروره، نه به خاطر اون تواضع، ولی در مورد خودم واقعا هیچ وقت بهش فکر نکردم، ولی در مورد دیگران بهتر کار کردم. ممنونم ایمان. زنده باشین، خیلی ممنون. البته خب حالا شاید به نوعی منظورم اون صحبت هایی که حالا یا نقد هایی که در واقع اون به اصطلاح کریتیکا، اون کسایی که منتقدین هستن ویژگی ها رو بر ترتیب برشمردن و حالا اینها رو شاید گفتم تو ذهن، اگر تو ذهنتون هست مطرح بکنید که حالا بر ترتیب ببینیم چه ویژگی های این کارها رو در واقع منحصر به فرد کرده که بر ترتیب بهش توجه بیشتری شده. روی این حساب حالا سوال کردم، ولی خب مسلما هر کسی کاری که انجام میده نهایتا در معرض به اصطلاح اندیشه مخاطب قرار میده دیگه بر ترتیب. روی این حساب حالا گفتم اگر که به اصطلاح نکته ای هست حالا و حالا شاید به نوعی سوال آخرم قبل از بحث جمع‌بندی رو طنز پردازانی که حالا الان حضور دارن، چه در بحث ادبیات کودک و نوجوان چه در حالا ادبیات بزرگسال، الان کدوم یکی از دوستانی که به هر حال الان کار گسترده رو انجام میدن رو میتونید به هر حال مطرح بکنید که به هر حال بشه اون به آثار اونها هم توجه کرد. آره ببینید شما مثلا من الان فکر میکنم که توی نویسنده‌های کودک و نوجوان الان فرهاد حسن‌زاده شاید آمار کتاب طنزش خوبه، همین شهرام شفیعی که عرض کردم همینطور شهرام شفیعی الان خوب طنز کار میکنه. نویسنده های مثل محمد رضا شمس طنزش خیلی خوبه، نوید سید علی اکبر طنز کار میکنه، کار یعنی مثلا طنز سعید هاشمی کار میکنه و خیلی دیگه هستن. این واقعا من اسم
جا میندازم بخوام میترسم، یعنی که بگم وای خیلی هاش واقعا جا افتادن. ببین اینا واقعا خیلی یعنی نمیدونم، فکر میکنم خیلی خوشبختیه که مثلا ببین الان یه سری کتابا در اومده، بفرما الان نویسنده‌شون نمیدونم، ولی مثلا میگم با آدم های معروف اصلا چقدر شوخی با مزه، در این حالی که معرفیش کرده خیلی خیلی فوق العاده. چه میدونم احمد مثلا یه گوشه‌ای از کارهای احمد عربلو اینجوریه، یه کارایی میگم باز همه مثلا طاهره ای بود، آره تو خانوما مثلا یه جاهایی چند مثلا دیدم یا مثلا اینا رو من خوندم، نمیگم اینه که بقیه شاید داشته باشم، والا من دیگه بیش از این همچی هم آدم دقیق و حساب و کتاب داری که برای این کارا خوب باشم و نامگذاری ها نیستم، ولی اینا تو ذهنمه که میدونم بیشتر کار میکنم. جانم. زنده باشین. احمد آقا، عرض شود که حالا اگر بحث جنبندی رو به نوعی بخوام داشته باشیم، من این شاید سوال مربوط به جنبندی رو به این کیفیت مطرح بخوام بکنم. مخاطبی که به هر حال الان این صحبت رو میشنوه، شاید به نوعی اگر ما بخوایم دعوتش بکنیم به اینکه با دنیای ادبیات کودک و نوجوان آشنا بشه و اجازه به خودش بده که وارد این دنیا بشه. یعنی فرض کنیم اگر مثلا وارد یک کتاب فروشی میشه یا کتابخانه میشه، یه بخش ادبیات کودک و نوجوان داره، فکر نکنه که این مربوط، چون من بزرگسال هستم این به من مربوط نمیشه. این رو در حقیقت چطور میشه در واقع براش معرفی کرد این دنیای ادبیات کودک و نوجوان یا دنیای کودک و نوجوان رو، و اینکه نهایتا بحث این کار کرده طنز و اون کسی که این کتاب رو میخونه برای بزرگسال چه مثلا اثر بخشی رو داره. آیا این فقط برای اون مخاطب نوجوان هست یا کودک هست، یا برای بزرگسال هم میتونه اون فضای طنز رو به قول معروف کودک درونش رو قلقلک بده؟ ببین مرسی. اول که واقعا ایمان با هر کسی دیگه صحبت بکنی دو تا سوال میپرسی، از من دو تا سوال نپرس، یکی یکی. این یک واقعا من گم میکنم. اما در مورد حالا چیزی که الان تو ذهنم موند اینه که بخوایم کسی رو دعوت بکنیم، یعنی کسی که تا حالا ادبیات کودک نوجوان رو به رسمیت نشناخته، محل فلان نذاشته، آره حالا میخواد با ما من بحثا یه چیز بهش بگم که حالا نیومدی هم طوری نیست. تا حالا که تا حالا که خوب نیومدی، بود. حالا نیومدی هم طوری نیست. ولی خوب بود. واقعیت امر یه چیزیه ایمان. ببین اونایی که دوستان عزیزی که مثلا میگم به خاطر اینی که اینقدر از ادبیات کودک شناخت کمه، از دید من اگر یک داستان به ادبیات لازم برسد، چه برای کودک چه برای نوجوان، بزرگسال هم با لذت میتونه اینو بخونه. اینو از تجربه کتاب‌هایی مثل آلیس در سرزمین عجایب نشون داده شده، از کتاب شازده کوچولوی عزیز نشون داده شده. کتاب شازده کوچولو اولا نوجوانه، کی ولی بزرگسال نمیخونه. حالا اینه که مثلا میگم من از همه بزرگسالا میخوام که مثلا کارهای رولدال عزیز رو بخونن، همه قطعا لذت میبرن. کارهای سیلور استاین رو بخونن، اصلا سن و گذاشته کنار، همه دوست دارن. دکتر زیوس و همه اینا. اینه که خب واقعا اگه که اگر کسی بخواد گوش بده، اینه که اگه کاری به ادبیاتش رسیده باشه، اگه اون کار ضعیف کودک باشه و کسی دوست داشته باشه، یعنی که به ادبیات لازم نرسیده. ادبیات لازم هم چیه؟ یعنی تعلیق مناسب نداره، یعنی کشش مناسب نداره، یعنی موانع نداره، یعنی و تمام این چیزا. ببین شما 200 سال پیش پینوکیو دیگه پر مانع هست. این مهمه پر مانع است، پر بدبختی. قشنگیش به اینه. حالا از اون قدیم، از معاصر، هری پاتره.
هری پاتر پر مانع است دیگه، اولش مانع و بکش و میخوان بکشن، میخوان تعقیبش کنن، میخوان فلان کنن. مثلا اینه که آره اونه که یک جوری دیگه هست و فکر میکنن وای باید مثلا برای کودک مهربان بود فلان، نمیدونن که مهربانی در عالم بیرون فرق میکنه. تو عالم داستان، تو عالم درام باید شما مانع ایجاد کنی. اتفاقا در عالم درام شما هر چی پدر سوخته تر بهتر، تو مانع قشنگ ایجاد میکنی، بچه کیف میکنه. اگه مانع نباشه که داستان لیلی و مجنون کجا شکل میگرفت؟ میگفت ها زن من میشه، میگه ها. بعد شب میرفتن 10 تا 11 تا بچه پس مینداختن. آیا داستان لیلی و مجنون ما میشنیدیم؟ حال منظور اینه که اگر تکنیکا، اگر درام، اگر اون قواعدش رو داشته باشه، قطعا بزرگسال هم جذب میشه. و واقعا مثلا من خیلی از دوستانی که اصلا تا نویسنده کودک هم نیستن، همیشه به من که میرسن میگن 4-5 تا کتابی که فکر میکنی واقعا لحاظ ادبی بالا هست تو کودک و نوجوان، و میخونن و دوست دارن، و این برای منم جالبه. جانم. زنده باشین. یه ویژگی خیلی جالبی که اساسا صحبت کردن با شما داره این هست که آدم هر وقت خودش رو غافل میکنه میبینه که یه لبخندی رو لبش هست، همینطوری تا مدت زمانی که شما صحبت میکنین همینطور این لبخنده همیشه هست روی لب من شنونده. و به نظر من این یک توانایی حالا بر ترتیب متفاوتی است برای این حالا صحبتهایی که کردیم، و بسیار بسیار سخته به نظرم برای کسی که طنز پرداز هست. یعنی جلو یک شخصیت طنز پرداز خیلی سخت آدما بتونن دیکتاتور باشن. و این خیلی خیلی مسئله جالبیه و در بخش اول صحبتاتون هم بهش اشاره کردیم. بر ترتیب خیلی خیلی ممنونم احمد آقا. اگر که حالا صحبتی هست به عنوان جمع‌بندی مطرح بفرمایید که جلسه رو به قول معروف به پایان برسونیم. و همونطور که عرض کردم حالا این فایل صوتی این جلسه رو هم ما روی کانال یوتیوب و تلگرام و حالا جای مختلف منتشر خواهیم کرد. اگر که صحبت در واقع پایانی در مقوله بحث طنز صحبتی مونده یا نکته ای هست که حالا احیانا من نپرسیدم یا مطرح نشد، این رو هم اگر مطرح بکنید خیلی عالی خواهد بود. ببین من فقط شاید ایمان عزیز مرسی از اون نگاهت به کار من و گپ زدن با من، ممنون که کلی خوش به حالم شد که اینجوری گفتی. عرضم به حضورت من یه نکته که واقعا خیلی خیلی مهمه و بگم که چرا ما هنوز در یک سری دنیایی زندگی میکنیم که اصلا طنز خوب شناخته نشده. ببین ما در ایران چند تا نهاد هستن، مثل کانون پرورش فکری، انجمن نویسندگان، کتاب سال، جمهوری اسلامی، شورای کتاب کودک، جدیداً لاک‌پشت پرنده. هیچ جا کتاب طنز دیده نمیشه، هیچ جا جایی برای کتاب طنز دیده نشده. خب این چیلی آره جالبه. خیلی جالبه. این چرا خب اینجوریه؟ من دیگه خودم یکی از منتقدانشم. یعنی منظورم اینه که انگار هنوز که هنوزه ما یه شعر قدیمی داریم دیگه، میگه طبیب مهربان از دیده بیمار میافتد. خب جالبه، یعنی طبیبم هرچی اخموتر و مثلا عبوستر فکر میکردن باسوادتره. اینه که طنز به جز جالب، ما تو طنز مکتوب، حالا از یه عبیدی بگذریم و یه چند تا شعرهای سنایی و سعدی و فلانا، ما مثلا تو بیشتر طنزامون تو چیزای دنیای شفاهی شکل گرفته. یعنی همیشه فکر کردیم و ادیمامون فکر کردن طنز اصلا زشته که نوشته بشه، همینجوری شفاهی توی مجلس یه چرت و پرتی بگیم. مثلا من میخوام اینو بگم، مثلا احمد رضا احمدی حالا شاعر بزرگساله ولی تو قسمت کودک بیش از 70-80 کتاب کودک داره. ایشون یه دونه طنز، کتاب طنز نداره. من حالا میگم که اونو هر کس پیشش رفتن میگن اصلا جوکر بود. ولی من اصلا میگم چی؟ خب سیستم احمد رضا احمدی برای من مثل پدرانمونه. نباید حالا هر وقت میگم پدرانمون باید همه نباشه که چند درصد که نبودن، ولی سیستم کلی پدران سنتی این بود که تو خونه عبوس بودن، بیرون جوکر. تو دوست و رفیقاشون حتی معروف بودن به جوکر، ولی تو خونه عبوس بودن.
حالا اینه که این عبوسی همچنان با همون مونده، هیچ جا کتاب کودک دیده نمیشه، روشون نمیشه اصلا به کتاب کودک جایزه بدن، کتاب طنز جایزه بدن، باورت میشه؟ روشون نمیشه. میگن فردا نگن مثلا با چه چرت و پرتا چیه. یعنی هنوز تکلیف ما بسیار مبحث خوبی شروع کردی، بازم مثلا با بزرگان مثلا طنز جوایز طنز میدن، با این بزرگان باید بگیم که چرا اونا نمیدن، ما که نویسنده تنظیم با بزرگانی که جایزه مثلا برگزار کننده هستن و نمیدن، باید چه میدونم مثلا شاید مسئولین شورای کتاب کودک، شاید مسئولین انجمن نویسندگان کودک نوجوان، شاید مثلا آقای سید آبادی که خودش بیشتر فکر میکنم لاک پشت و پرنده و اینا رو چیز میکنه و با اینا صحبت کرد که چرا نمیدید. من که خدامونم که بدن و ایچشم خوشحالتر، شاید جایزه هم به خودمونم دادن. آره درود بر تو. من دیگه صحبتی خیلی ندارم. خیلی ایمان عزیز قربونت بشم. ممنونم احمد آقا، واقعا همونطور که عرض کردم واقعا خب نمیشه چهره به چهره ولی کل عزیزی این صحبت ها من اون لبخند و تبسم و اینها همه همراه بود بر ترتیب. خیلی خیلی ممنونم خیلی احمد لطف آقا از کردی ایمان، حضورتون متشکرم. و امیدوار ممنون. هستم که این مقوله طنز واقعا جایگاه واقعیش رو پیدا بکنه و در عرصه‌های مختلف هم، مخصوصا عرصه‌هایی که یه مقدار فضای جدی هست و کار به امرهای عمومی مردم داره، این فضا ایجاد بشه، فضا باز بشه و یه مقداری به قول معروف چهره گشاده تری ببینیم از حتی اهالی سیاست و به هر حال مسائل مربوط ممنون، به اون. بر ترتیب متشکرم. خیلی خیلی ممنونم احمد آقا، قربون خیلی شما، لطف از شما هم کردین. واقعا ممنونم سپاس، لطف از کردید و دوستان. زنده انشالله که باشین، باز دور بر هم جمع بشیم. ممنون ایمان، قربونت سلامت برم، باشه. خدا خیلی یار نگهدارت ممنونم، عزیزی. قربان شما. سلامت باشی. ممنونم از بای. دوستانی که در بخش شنوندگان بودن. برقرار تندرست باشین.